خدایا ازت ممنونم. تو غیر ممکن و ممکن کردی. هیچ وقت فکر نمی کردم اینطوری همه چیز آسون بشه. دیگه انرژی نگه داشتن این رازو نداشتم. وقتی واقعیت رو به مامان بابا بگم راحت متقاعد میشن. خدایا دلشون رو نرم کن. امروز معلوم شد انتخاب من انتخاب درستی نبوده. من ثریا رو مجبور کردم دخترشو بده به کوثر. ثریا صنمو داد فقط چون من ازش خواسته بودم. این وسط گناه سعید چیه؟ سعید که نمیدونست اونا خواهرن. این گناه منه نه سعید. اگه من ثریا رو مجبور نکرده بودم این اتفاق نمی افتاد. حالا وقتی من زهرا رو از سعید جدا کنم چی به سر ثریا میاد؟ قلب زهرا هم میشکنه، اونم از هم میپاشه. من مسئول تمام این مصیبتام. باید یه کاری بکنم. باید همشون رو جمع کنم، حقیقت رو بهشون بگم، از همشون عذرخواهی میکنم. آره خدایا تو هم منو ببخش. کمکم کن که بتونم این مشکل رو حل کنم. تمام این مشکلات، تمام بدبختی های این خانواده به گردن منه. کمکم کن دینم رو ادا کنم. چی شده؟ چرا داری گریه میکنی؟ چرا هیچی به هم نمیگی اخلاق؟ اینا اشکای ندامت سمیرا. ندامت؟ از چی؟ من خیلی سال پیش مرتکب یک گناه شدم سمیرا. الانم دارم تاوانش رو پس میدم. چه گناهی؟ چه عقوبتی؟ از چی حرف میزنی؟ برات میگم، جلوی همه برای همتون میگم. من تو فردا باید به همه زنگ بزنی. امجد خان، کوثر، همه بچه ها. بگو صنم و یاسرم بیان اینجا. همشون باید اینجا باشن. حتما من به همشون میگم که بیان، اما نداره سمیرا. کاری که ازت خواستم و انجام بده. خواهش میکنم. باشه. کل دنیام عوض بشه تو تغییر نمی کنی. مگه من چی گفتم؟ اصلا چرا اینو گفتی زن؟ اونطور که تو پرسیدی انگار داماد بینوا کلاهبرداره. میگی چی کار کنم؟ مگه وسیم خودش آخر سر جواب رد نداد؟ دوست تو از کجا میفهمه که داماد کارش چیه و کلاهبرداره؟ دقیقاً میخواستم به همین حرف برسی. سر قضیه وسیم همه تقصیرها رو انداختی گردن برادرم. اون میخواست از کجا بدونه که اونا آدمای درستین یا نه؟